سیبل به این قصد رسیده بود، یعنی خیلی وضع بدی بود. حالا میگم چرا. به خاطر اینکه من اومدم توی اتاق مادر و پدرش. فکر کنید اونا بچه رو توی اتاق خودشون میخوابوندن، یه دختر 9 ساله رو. فکر کن تک تک اون صحنه ها برای یه دختر رو بگی نمیخوایی تک تک اون صحنه رو شرح بدی؟ نه نمیخوام، تو کار من دخالت نکن، خودم میدونم چیکار کنم. چشم میگفتم تنها چیزی که به ذهنم رسید این که جیغ بزنم، فریاد بزنم که یکی بیاد نجاتم بده. پدرش اومد گفتش جدیدن یه اتاقی برات میسازم، برو اونجا بخواب از این به بعد. 1 سال تموم جای سیبل بودم. حقیقتا نمرات کارنامش که از 19 پایین تر نداشت، خیلی وضعش خراب شده بود. دست خودم نبودا، یه ذره شیطون بودم، همون انضباط 20 هم که داشت کم شد. بازم دست خودم نبود. میدونید کلن بگذاریم. آره یادم میاد بعد از اون 1 سال که با خودم اومدم هیچی یادم نبود، اصلا نمی‌دونم کیم و کجام. ولی خب تمام تلاشمو کردم. یادم میاد هتی یه ذره بهم پول داد تا برم و از داروخونه براش داروهاشو بگیرم. منم چون چیزی زیاد یادم نبود حواسم نبود. یکی از شیشه‌های دارو از دستم افتاد و شکست. قطعاً هتی داشت تعقیبم میکرد. دستمو گرفت و گفت دیدی چه گندی زدی؟ حالا باید بری از میوه فروشی برام دزدی کنی. قطعاً که این کارو نمی‌کردم. چون اصلا خودش یه جوری بزرگم کرده بود که این کار رو نکنم. نمیدونم واقعا پیش خودش چی فکر میکرد که یه ذره رفتیم جلوتر. گفتش حالا باید بری از باغ کشیش برام کلم بدزدی. بازم این کارو نمی‌کردم. خیلی گستاخانه بهم گفت خانم جوان، برای تو خبری از سوپ کلم نیست. همه مردم بهش میخندیدن. دست خودش هم نبودا، فکرکی شیزوفرنی داشت. وای آره یادمه. فکر کن خانومی با اون همه دبدبه کبکبه، با اون همه گذشته تاریخی عجیب و غریب به این روزگار افتاده باشه. اصلا فکرش هم عجیب غریبه. میدونی چی بیشتر از همه عجیب غریبه؟ به نوبه خودش، به گفته خودش، به فکر خودش میخواست من از 6 سالگی با جامعه بزرگسالان و مردسالارانه آشنا کنه. بکنم قابل گفتن ترین کاری که میکرد این بود که پشت دستم رو با اتو میسوزون. هتی خیلی آدم گوهی بود. من اینو دارم میگم. چرا؟ چون هر دفعه داشت مدادامو میشکوند، اذیتم میکرد، میزد، منم جلوش وای میستادم. در مورد مامان درست صحبت کنی. خیلی داره این حرفای بدی میزنی. در مورد مامان درست صحبت کنی. تقصیرمون نبود. خب راست میگه، واقعا تقصیرمون نبود. یعنی اگه 50% تقصیر هتی بود، 50%ش هم تقصیر آقای دورست بود. الان بهتون میگم چرا. به خاطر اینکه یادم میاد همون موقع بود که همون موقع بود که دکتر بهش زنگ زد تا از خارج از شهر بیاد ببیندش. بهش گفت زن جدید گرفته بود اتفاقا. هتی مرده بود. زندگی خوبی داشته. به دکتر گفت، یعنی دکتر بهش گفتش که این کبودی‌ها و زخمای روی بدن بچه برای تو عجیب نبود؟ اونم گفت نه، فکر میکردم یه دعوای مادر دختری ساده است. حرفش برای من قانع کننده نبود. اونم گفت
میکردم یه دعوای مادر دختری ساده است. حرفش برای من قانع کننده نبود. صف عزیز جماعتش خیلی خوب میدونم. یادم رفته بودیم فوتبال ببینیم، یعنی پیشنهاد کردم که با بابا بریم فوتبال ببینیم. بهش گفتم که میای بریم ما فوتبال ببینیم. آخه هیچ وقت ما رو نمی‌برد فوتبال ببینیم. من عاشق فوتبالم. اونم همینجور داشت منو نگاه میکرد. تدی هم همراهش بود. تدی کیه؟ بابا همخونه سیبل دیگه، همون دختر رو مخ جیغ جیغوه. چقدر خرید. بابا اون بود که یه بار داشت با هم دیگه کتابخونه تعمیر میکردیم، اومد در رو با کردم اینجوری چارچشمی اونجوری نگاه میکرد و گفت چی کار دارین میکنین و اینا. بعدش هم رفتیم بالا. برای دکتر خیلی سخت بود که 2 پسر توی بدن سیبل باشه. یعنی خب ما که تو کتمون نمیرفت که اصلا یه همچین چیزی باشه. خیلی برامون عجیب بود. از جانب خود حرف بزن. من هنوزم تو کتم نمیره که تو بدن یه دختر باشه. یادم همون روزا دکتر دیگه از دست سیبل خسته شده بود. تصمیم گرفت براش دارو تجویز کنه. میدونی چه بلایی اون دارو سرش رو بردن؟ میخ شده بود به دیوار. نه ما 16 تا شخصیت میتونستیم بیاریم بیرون و کاری انجام بدیم، نه حتی خودش میتونست اقدامی انجام بده. یادش بخیر. خیلی روزای سختی بود. یادمه که سب کن بذار من اینجا ازشو میگه. یادم میاد که این دارو خیلی رو مخش تاثیر گذاشته بود. تنها شخصیت قوی که تونسته بود بیاد بیرون من بودم. یه پیغام برای دکتر گذاشتم، گفتم که تو رو خدا بیا این وضعیت الانشو ببینی. دکتر قبول کرد، اومد داروهاشو قطع کرد. سیبل خیلی ناراحت بود، انگار از اون خلسه و از اون میخ شدن به دیوار لذت میبرد. دکتر گفت تنها روشی که من دارم، اسمش چی بود؟ هیپنوتیزم یا مغناطیس حیوانی. همین هیپنوتیزم. گفت این روشو فقط مگر اینکه پیاده کنم. گفته شما باید به وحدت برسیم، چیزی که ما نداشتیم. ما حتی تو خودمونم وحدت نداشتیم. حرف نزن. یادم میاد که یه فروشگاه بلور فروشی بزرگ توی منحتن بود، از این 2 دهنه ها. بعد یعنی یه دونه از اون بلور لب پر میشد پول خون سیبل بود. میدونید پگیلوی احمق چی کار کرد؟ رفت تو یکی از اونا رو بشکنه. باورتون میشه؟ قطعا که جلوشو گرفتم. اونم یه پنیک احمقانه بهش دست داد، اومد بیرون و من نمیدونم، من برای ماری خیلی ارزش قائلم، ولی نمیدونم با خودش چی فکر کرده بود این زن که برگشت به پلیسی که اونجا بود گفت این خانم حالش بده. پلیس همینجوری داشت بر نگاش میکرد. یعنی میخوام بگم که ما حتی بین خودمونم وحدت نداشتیم دیگه، چه برسه که سیبل ما رو ببینه. یعنی خب کم کم تنها کاری که اون هیپنوتیزم تونست انجام بده این بود که سیبل ما رو میبینه. آره من همیشه فکر میکردم مثل یه عروسکم تو دست شما. اذیت میشدم از حرفاتون، کاراتون.